با عرض سلام به شما بینندگان عزیز، نوید محمدزاده هستم با یک زنگ سلامت دیگه در خدمتتون. امیدوارم که همیشه شاد و تندرست باشید. متشکرم از همه توجه و پیام ها و نظرهاتون در رابطه با این برنامه های زنگ سلامت و امیدوارم که به دوستان و آشنایتون هم توصیه بکنید. خب در این برنامه به یک آسیب دیگه میپردازیم و اون هم مایچه ترایسپس هست یا مایچه پشت بازو. و این مایچه هم مثل سایر قسمت‌های بدن میتونه مشکلات زیادی پیدا بکنه، مخصوصاً در دو گروه از مردم این خیلی شایع هست. در واقع آسیب‌های مایچه پشت بازو یا ترایسپس که بیشتر به خاطر کوفتگی و بیش از حد استفاده کردن در ورزشکارها هست که پیش میاد، یا در افرادی که اصلا ورزش نمی کنن، مثل افراد بالای 50-60 سال، و این نشونه از ضعف اون مایچه هست که اتفاقا یک کانسپتی هست به اسم کانسپت یاندا که اپروچ یاندا به این مسئله هم میپردازه که کراس سیندروم، اپر کراس سیندروم و لور کراس سیندروم هست که اون فوروارد هد پاسچر که قبلا برنامه شد داشتیم. خب در رابطه با مایچه ترایسپس یک مقدمه کوتاهی براتون میگم و بدونیم کارش چیه، از کجا به کجا وصل میشه و آناتومیشو بدونیم تا به آسیب‌ها و درمانش هم بپردازیم. این مایچه دلیلی که اسمش ترایسپسه برای اینکه ترای یعنی سه، یعنی سه تا سر داره و اگه همجوری که در تصویرم میبینید یک سرش از استخون شونه میاد به اسکاپولا وصل میشه، یک سرش از وسط استخون هومورس یا شانه میاد و یکم بالاتر که میگن لانگ هد، یعنی اونی که از قسمت استخون اسکاپولا میاد، و یکی میگن شورت هد و یکی هم لاترال هد که قسمت خارجی اون هست. خب اگه به این ماجل بدن نگاه بکنیم، این استخون بازویه و این جلو بایسپسه که دست و خم و راست میکنه. قسمت پشت استخون شانه این مایچه ترایسپس قرار داره که یک سرش از این قسمت اسکاپولا میاد که میگن اینفراتوبرکل گلونوید، از اینجا میاد و به پشت مفصل آرنج وصل میشه به اینجا. یک سرش از این بالای قسمت بیرونی میاد و به این آرنج وصل میشه و یک قسمتش هم از وسط داخل از این جاهای استخون میاد و هر سه تاشون یک تاندونی دارن که به این قسمت استخون مفصل آرنج وصل میشن، اولاکرانن، که با این مایچه ما آرنجمون رو صاف میکنیم. در واقع مایچه جلوی بازو آرنج رو خم میکنه، مایچه پشت بازو آرنج رو صاف میکنه و این در تمام کارهای دست تقریبا و حرکتهای دست ما این مایچه فعالیت داره، چون همیشه دست خم میشه، راست میشه. به همین خاطر آسیب هایی که به این مایچه وارد میشن خیلی شایع هست، مخصوصا همونجوری که اشاره کردم در ورزشکاران مثل والیبال، بسکتبال، کسایی که بیشتر پرت میکنن برفرض توپو. هر حرکتی که این دست بیشتر صاف بشه این میتونه آسیب پیدا بکنه. حتی در فوتبالیستا که خیلی شایع هست و معمولا هم اون تاندون پایین مایچه یا پاره میشه کامل و یا آسیب میبینه که دچار التهاب میشه. این هم نوع آسیبش 3 تا گرید داره. گرید 1 یه ذره آسیب جزئی دیده که در طی چند هفته خوب میشه، خیلی وقتا اصلا درمانم نمیخواد. گرید 2 اینفلامیشن یا التهاب جدی داره و گرید 3 دیگه کامل قطع شده اون قسمت تاندون مایچه و
برای تشخیص این هم بعد از ارزیابی ما با یه سری تست ها اینو به راحتی میشه پیدا کرد که این آسیب کجا چجوری پیش اومده و چه نوع گریدی هست و بر مبنای اون میشه برنامه درمانی را تهیه و انجام داد. برای شمایی که خونه هستین معمولاً با یک انگشت وسط یا 2 تا انگشت اگه به پشت بازوتون اینجوری بذارید و یه ذره فشار کوچک بدید سریع اینو حس میکنید. این مایچه گفتم پس از اینجا میاد، یک قسمتش یک سرش به اینجا وصل میشه به این استخوان اسکاپولا و این آدوکشن یعنی به طرف بدن میاره دستو و یکم اکستند میکنه یعنی دستو به عقب میبره. این مایچه ببینید الان صفر شد، آفرین، و به طرف داخلم هول بده، آفرین، عالی. بازم این سر قسمتش کار میکنه و یکی هم دستو اکستند میکنه. ببینید مایچه این کارو که میکنه این مایچه فعال میشه و تاندونش هم قشنگ میاد به اینجا وصل میشه و اگه آسیب دیده باشه شما اینا رو با دست خودتون هم ببینید میتونه خیلی راحت یه فشار بدین. تاندونش درد شدیدی داره. خب همونجوری که گفتم این مایچه یکی صاف میکنه دستو، یکی به طرف بدن میبره و یکم به عقب میاره. برای تستاش هم با همین روش ها و پالپیشن و یا نیاز باشه MRI یا روش های مختلف دیگه، یه 10 تست دیگه هست، برفرض اسکویز تست و مدل های مختلف دیگه که فعلا برای شما عزیزان تو خونه نمیخواد به اونا بپردازیم. نکته حائز اهمیت دیگه که هست اینجا، خب میبینیم اینجا به آرنج وصل شده و این تاندون هم اینقدر پهنه. خیلی وقتا با آسیب های خود آرنج میتونه اشتباه بشه. بایستی همکاران توجه بکنن که تشخیص این درست انجام میشه، چون اوورلپ میکنه با یه سری بافتای دیگه به هم تقریبا چسبیدن و خیلی راحت میتونه اشتباه بشه. خب حالا این مقدمه بود که در رابطه با این آسیب براتون گفتم. میخوام روش درمانیشو براتون توضیح بدم که شما در خونه به چه طریقهایی میتونید اینو درمان بکنید. اولین کاری که میکنید همونجوری که گفتم یه چند روز استراحت بدین به خودتون و اگه فعالیت‌های ورزشی و کاری طوری که بایستی انجام بدین اونها را کم بکنید تا اجازه بدین به بافت که ترمیم پیدا بکنه. در اون روزهای اول باز یخ میتونید تو این قسمت اینجا بذارید. همونجوری که اشاره کردم معمولا آسیب اینجاست، کمتر پیش میاد که آسیب اینجاها باشه، ولی باز هم اگه درد اینجا هم داشتین یکم یخ میتونید بذارید تا دردش از بین بره. در شرایطی که این آسیب به خاطر یه سری بیماری های سیستمیک دیگه مثل برفرض بیماری کلیه داشته باشه، رنال کاندیشن، میتونه این آسیب به این مایچه وارد بکنه، یا بیماری های روماتولوژی گاوت یا همون نقرس و چندین بیماری دیگه هست که میتونه آسیب وارد به اینجا بکنه. یا در خیلی از وقتها شکستگی سر هیوموریس دارید که باعث قطع شدن یه سری اعصاب میشه، چون عصب رادیال اینو اینرویت میکنه، میتونه آسیب ببینه و این مایچه آسیب بشه. نکته حائز اهمیت دیگه ای که اینجا لازمه بگم اینه که باعثی با دردهای گردن و شونه هم این دیفرنشییت بشه. در واقع اون دیفرنشیال دیاگنوز که در فیزیوتراپی خیلی حائز اهمیته، موقع ارزیابی ما باید تشخیص بدیم که این آسیب از گردن نمیاد. یکی از تستایی که خیلی راحت میتونید انجام بدین اینه که سرتون رو برفرض این دست آسیب دیده به طرف اینور میچرخونید و خم میکنید و بعد فشار میدید. اگه از گردن باشه پس سر به طرف آسیب دیده میچرخونید، به بغلم خم میکنید، اینجوری فشاری که از با دست خودتون میتونید بدین به اینجا ساری اینجا، این درد اگریویت میشه. به هر حال اگه آسیبتون جدیه خب احتیاج داره پیش یک همکار فیزیوتراپیست یا همکار ارتوپد برین و اونها این مسائل تشخیصی رو انجام میده. به هر حال ما مبنا رو برای میذاریم که آسیبتون در حدیه که احتیاجی به درمانهای دارویی و جراحی و غیره نداره و شما بایستی در خونه اونو بهبودی ببخشید. برای این کارم به چند نکته‌ای که در اینجا اشاره میکنم و در روش هایی که نشون میدم، تمرین هایی که نشون میدم انجام بدین، حتما نتیجه خوبی خواهید گرفت. خب
همینجوری اشاره کردم. پس یخ میذارین در 2 هفته اول، فعالیت هاتون رو کم میکنید و اگه ورزش میکنید کمتر فشار بیارید. اگه نیاز هست یه 2-3 جلسه استراحت بدین با خودتون، ورزش نکنید. و اگه برفت باشگاهی میرین، ورزش‌های وزنه برداری که خیلی فشار به این میارن، باز اونا رو کم بکنید. تمرین‌های مثل شنا رفتن یا بالا هول دادن، هر حرکتی که دست صاف بشه به این نیرو وارد میکنه. به همون خاطر همه اینا بایستی تنظیم بشن تا فشار و لودینگ روی این مایچه را کمتر بکنیم تا بذاریم خوب بشه. معمولا هم 2-3 ماه زمان میبره هموطنان. اینه که شما واسه یکم صبور باشین، حتی با بهترین درمان هم چند هفته طول میکشه. روش‌های دیگه‌ای که هست، اگه کاملا قطع شده باشه این تاندون، دیگه گرفت میکنن همکاران جراح و پروتکل‌های درمانی خودش رو اونم داره که باز در نهایت به این تمرینایی که الان براتون نشون میدم میرسیم. خب برای این تمرین ها و درمان اون، بعد از اون چند روز لازم شد 1-2 هفته‌ای که استراحت کردین، در مبنای دست زدنی که شما بهش دست میزنید متوجه میشین که چقدر درد داره. با همین دستت دیگه‌تون میارید و اینجا میذارید. حالا این فایبر تیشو این مایچه اینجوری میرن، شما با این 2 تا انگشتتون یکم اینا رو ماساژ میدید اینجوری. مانیکا انجام بده. آفرین. همینجا رو کریم پلیز. همینجا رو با دستتون میتونید چند دقیقه فریکشن این که خیلی تکنیک خوبیه. اگه درد داشتین دوستان فشار نیارین، همون ماساژ هم باید درد رو شما اندازه بگیرین از 0 تا 10. اگه کمتر از 3 و 4 بود اینو هفته 2-3 دفعه انجام میدین، 5 دقیقه کافیه. و یک کار دیگه هم که در اون چند روز اول لازمه انجام بدین، تانکیو، اینه که بیش از حد کش نیارین این بافتو، که روش‌های کشیش هم در آخر میگیم که برفرض دستو تا آخر خم بکنید، این کش میاره. خب بعد از اینکه 1-2 هفته اینجوری مدارا کردین، یخ گذاشتین و بعدن کم کم شروع کردین به فریکشن این مایچه، بعد تو لازم شد خود بافت مایچه رو هم یکم اینجوری ماساژ بدین، یا با توپ تنیس میتونید بذارین زیر دستتون اینجوری ماساژ بدین. روش‌های مختلف هست. بعدن شروع میکنیم به لودینگ این بافت. بینندگان، بر مبنای تمام تحقیقات تاندونایتیس یا التهاب این مایچه، تاندونه مایچه، تقریبا فقط با تمرین خوب میشه. چرا که تاندونی که آسیب دیده بر مبنای وارد کردن نیروی درست در زمان درست باعث بهبودی میشه. در اون چند روز اول که طی شد، کم کم شروع میکنه یک سری تمرین آیزومتریک با نیروی خیلی کم انجام میدین. یکی اولیش که خیلی راحته، این دستتون رو میذارید زیر این. آفرین. حالا دست رو به طرف پایین فشار بده. آفرین. اینو فشار میدین و در واقع میخواین دستتون رو صاف بکنید ولی با دست دیگه‌تون نمیذارید. این مایچه الان فعال شده. ببینید صفر شده و حدود 30 ثانیه نگه میدارین، 3 دفعه تکرار میکنید و ریلکس پلیز. پس در این حالت یه بار دیگه نشون بده مونیکا. آفرین، فارسیت خوب شده. فشار میدی، نگه میداری و کم کم یکم پایین تر هم میبری. فشار میدی و یواش میریم پایین. آفرین. بر مبنای درد بینندگان دوباره درد رو اندازه بگیرین تا 3 و 4 و اینا اوکیه. اینو تمرین رو انجام بدین. خیلی تمرین خوبیه. خیلی خوب. خب در اینجا تمرین بعدی رو براتون نشون میدیم. این کشتون رو به یک جا میبندین، دیواری، میله‌ای، هر جایی که موقعشو داشتین. بعد دستتون رو اول کن. دستتون در این حالت وای میستین، یکم به جلو خم میشین، دست چسبیده به بدن. با 2 تا دست این کشو میکشید. آفرین. بعد این دست رو ور میدارید. حالا یواش برمیگردین. 1 2 3 4 5 6. همون اکسنتریک فیزی که گفتم، باز با 2 تا دست میکشی. آفرین. دست رو ور میداری. 1 2 3
4 5 6. این خیلی تمرین خوبی اکسنتریک بینندگان برای ریکاوری یکی از بهترین تمرین است. اینو 10 دفعه 15 دفعه انجام میدین. بازم به درد توجه بکنید اینجا. اگه احیانا زمان تمرین یا فردا یا چند ساعت بعد از تمرین دردتون خیلی زیاد شد، نشون میده که شما زیاد انجام دادین. به همون خاطر وقتی بیمار برمیگره ما مرتب میپرسیم این تمرین انجام دادی در طی این چند روزی که ندیدیمتون چجوری بوده وضعیت دردتون. خیلی خب، یه 10 تا 15 تا از این بر مبنای دردتون انجام میدیم. یکی بعدی شونه رو یکم میارین عقب، همون کارو میکنین که گفتیم که این ترایسپس هم اکستنشن البو رو میده، آرنج رو میده، هم اکستنشن مفصل شونه رو در حالت اکستنشن نشون میدیم و حالا میکشی. بکش مونیکا. حالا یه 10 دفعه تکرار کن. آفرین. یک. little bit more powerful and repeat. No, not slowly. Now just pull normally. 10 دفعه کانسنتریک انجام میدین و تمرین خیلی عالیه. الان هر سه سر مایچه ترایسپس انگیج شدن، دارن تمرین میکنن. بسیار عالی. خب اینم از این. همونجوری که توصیه کردم یه 2 تا از این کشا بگین و خونه. یکی بعدی رو بغل دیوار وای میستین، 2 تا دستتون رو میذارین روی دیوار و در واقع حالت نیم متر از دیوار، بعد آرنجا خم، بعد یه ذره آرنجتون رو از در واقع دستاتون رو به طرف دیوار فشار میدین. الان این 2 تا مایچه ترایسپس فعال شدن. خیلی تمرین خوبیه. این حالت معمولیشه. حالا یه ذره میایین اینجا وای میستین، فاصله میدین به اینجا به دیوار. الان این 2 تا مایچه پشت بازو کار میکنه. همینجور نگه میدارین یه 30 ثانیه، بعد ریلکس میکنی و 3 دفعه تکرار میکنید. دوباره میایین یکم اینجا دیوار رو هول میدین، در واقع با اینجای دستتون، با قسمت پایین دست. یکی بعدی پوشاپ میرین، شنا میرین در حالت دیوار، روبروی دیوار، و اینم آرنجا بسته باشه بینندگان، اینجوری باز نباشه، بسته باشه که بیشتر روی ترایسپس کار بکنه. 10 تا میزنید در اون هفته دوم سوم بعد از استراحت، بعد میکنید 2 تا 8 تا، بعد میکنید 2 تا 10 تا. خیلی تمرین خوبیه برای مایچه پشت بازوتون. عالی. پس اینم 2 تا 10 تا انجام میدین. اینم اشاره بکنم بینندگان، تمرین های لودینگ یا تقویت کننده را روز در میان انجام بدین. حتما به هیچ وجه هر روز انجام ندین که اجازه بدین بافت ترمیم پیدا بکنه. خیلی عالی. تانکیو مونیکا. یکی بعدی رو با یه سری وزنه خیلی سبک یه سری تمرین را انجام میدین که اگه نداشتین یه شیشه آب نیم لیتری هم دستون بگیرین کافیه. این الان 1 کیلوه، این 1 کیلو نیمه و 2 کیلویی. البته اینها در مرحله ریهب توجه داشته باشیم که وزنه باید زیاد بشه تا بافت ترمیمشو پیدا بکنه. در اولش وزنه 1 کیلویی نیم کیلو میگیرین دستتون، با این دست نشون بده مونیکا. یکم به جلو خم میشین، به این تکیه میدین. آفرین. بعد دستتون رو در این حالت از اینجا صاف میکنید، اکستند میکنید. الان این مایچه کار میکنه. 10 تا انجام بدین روز در میان. بعد 1 2 3 دفعه که تمرین کردین وزنه بالاتر رو میگیرین دستتون. در هفته دوم سوم به بعد که اینو انجام دادین. عالی. خیلی تمرین خوبیه برای تقویت و ترمیم بافت ترایسپس. یکی بعدی در همین حالت وای میسی مونیکا، 2 تا دست یه وزنه 2 کیلو میگیرین، میبرین بالا و پایین. نه زیاد تند باشه نه یواش باشه، عجله نکنید. در ضمن اینم اشاره بکنم که تمام این تمرین‌ها رو با وزنه مورد علاقه خودتون برای ورزش کردن معمولی هم میشه استفاده کرد. ولی فرقی که در تمرین‌های فیزیوتراپی داریم با تمرین‌های معمولی
تقویتی و باشگاهی اینه که اندازه درست نیرو در زمان مناسب در شرایط مناسبه و همچنین این تمرین برای افراد مسن هم و مخصوصا خانم‌های عزیز هم خیلی مهمه که بخوان مایچه‌هاشون رو در یک تقویت خوبی نگه دارن. یکی بعدی رو با یه وزنه متوسط فقط با یک دست just only one side انجام میدین. این دست رو میارین، این شونه 90 درجه میره. گفتیم که وقتی این شونه بره بالا این سه سر مایچه هم درگیر میشن و برای تقویت اون مایچه پشت بازو خیلی خوبه. اینم باز 2 تا 10 تا میتونید انجام بدین. در اون اول با وزن نیم کیلویی 1 کیلویی، بعد یکی 2 3 4 5 جلسه که تکرار کردین روز در میان، بعد میتونید وزن 2 کیلویی هم بردارید. خیلی خوب. بعد از اینا میرسیم به یک وزنهای بالاتر یا لودینگ بالاتر که یکی از اونا پوشاپ در شرایط هوریزونتال. مونیکا اینجا واسه پوشاپ رو انجام بده. اوکی. خب در یک ارتفاع 1 متری دستا رو میذارید و don't go that far in the beginning. اونقدر زیاد پایین نرید. اولش همینقدر بریم پایین بیاین. عالی. الان ببین در برگشت الان این 2 تا مایچه این که شما را میارم بالا. نفس عمیق بکشید. breathe in and out و 2 تا 10 تا انجام میدین و عالی. خیلی عالی. thank you. اینم ببینید دوستان، من از اون اول با تمرینای خیلی فشاری خیلی ساده شروع کردیم. این نکته همینه، حواستون به این باشه. یکی بعدی دیپس انجام میدیم. در اون اولش کم میرید. عالی. این تمرین خیلی خوبه ولی یکم سنگینه بینندگان، پس زیاد اولش فشار نیارین و 2 تا 5 تا انجام میدین. یه هفته بعدش میکنین 2 تا 10 تا، بعد 2 تا 12 تا، همینجوری میریم بالا و عالی. thank you. خب اون تمرینا رو انجام دادیم. حالا یکی 2 تا کششی هم انجام میدیم. کششی اولی این دست رو میگیرید و میچسبونید به بایسپستون، فشار میدین، خیلی خوب نگه میدارین. حالا یکی بعدی برای اینکه کامل تر بشه این دست رو میاری بالا. ریلکس پلیز. این دست رو میاری بالا اینجوری و در این حالت you should do this one. Monica, can you do it? آفرین. در این حالت کش میارین که تمام سه سر، چون گفتیم یکی به اسکاپولا اینجا بس میشه، اونم کش میارید و میتونید با دست دیگه تونم اسیست بکنید. pull this way. آفرین. که معمولا مایچه اکستنسوری کششی زیاد نمیخواد بینندگان. فلکسورها یا خم کننده ها بایستی بیشتر رو کشش توجه بکنید. تانک یو مونیکا. خب فکر میکنم این تمرینا و این توصیه کافی باشه که شما بتونید یه آسیب مایچه پشت بازو را خوب ترمیم بدین. امیدوارم به توصیه توجه بکنید و این تمرین ها و این برنامه رو به دوستان آشنای خودتون بفرستین و در گروه ها شیر کنید که آگاهی رسانی بیشتر بشه. در اینجا با اتفاق دوستان پشت دوربین و سایر همکاران و خانم مونیکا که تشکر میکنم ازشون، با شما عزیزان خداحافظی میکنم تا برنامه بعد و هفته بعد. شب و روز خوش. خدا نگهدار.